سلام. تو این قسمت میخوام در مورد موضوعی صحبت بکنم که وجه اشتراک ردیف و قرمه سبزیه. امر کلاسیک. پیژامه و کراوات، برنامه شماره 1. قرمه سبزی تا ردیف. به برنامه شماره 1 خوش اومدین. امیدوارم وقتی این ویدیو رو میبینین حالتون خوب باشه. همونطور که گفتم میخوام در مورد امر کلاسیک صحبت بکنم. عنوانی که در ابتدا شاید خیلی قلمبه سلمبه به نظر برسه و فکر کنید که درکش سخته. ولی میخوام خیلی ساده در موردش توضیح بدم و به موسیقی کلاسیک ایرانی برسم تا وقتی از موسیقی کلاسیک ایرانی صحبت میکنیم بدونیم منظورمون دقیقاً چیه. عنوان امر کلاسیک از 2 بخش تشکیل شده. امر و کلاسیک. اما هر دو دارن به یک چیز اشاره میکنن. معادل انگلیسی امر کلاسیک the classical هستش. از اونجایی که ما توی فارسی اون حرف تعریف و معرفه THE رو خیلی سخت میتونیم ترجمه بکنیم، امر کلاسیک رو به هر چیزی که بتونه کلاسیک باشه اطلاق میکنیم. مثلا وقتی میگیم امر زیبا، منظورمون هر پدیده‌ایه که به نوعی زیبایی در اون متبلور شده و زیباست. پس امر زیبا در اون جاری. امر کلاسیک هم همینطوریه. پس هر آن چیزی که کلاسیک باشد امر کلاسیک است. حالا بریم سراغ اون بخش کلاسیک. کلاسیک ریشه در واژه لاتین کلاسیکوس داره که به معنای طبقه ممتاز جامعه یا عضوی از طبقه ممتاز جامعه هستش که خودش از کلاسیس میاد که به معنای طبقه، رده و گروهه که در نظام اجتماعی روم باستان برای طبقه بندی شهروندان معمولاً بر اساس داراییشون یا در رده‌های نظامی برای طبقه بندی درجات از این اصطلاح استفاده می‌کردن. در سده دوم میلادی یه منتقد ادبی به نام اولوس گلیوس یا اولوس جلیوس از اصطلاح اسکریپتورس کلاسیکی به معنای نویسندگان برجسته که داره آثار شاخصی هستند برای اشاره به آثار ادبی نویسندگان روم و یونان باستان استفاده می‌کنه. در انگلیسی هم واژه کلاسیک از قرن 17 وارد میشه و معمولاً برای اشاره به همون آثار ادبی روم و یونان باستان به کار میرفته. اما در قرون بعدی یعنی قرن‌های 18 و 19 با رشدهای چشمگیری که در مطالعات تاریخ هنر و تاریخ موسیقی اتفاق میفته، اصطلاح کلاسیک یه مقدار معنای عمومی‌تری پیدا میکنه و به تمام آثار هنری و پدیده‌هایی که یه جنبه برجسته و شاخصی دارن و معمولاً دارای ساختار متعادل و منظمی هستن اطلاق میشه. برای اینکه کم کم وارد بحث اصلیمون بشیم، با 2 سوء تفاهم بحثم رو شروع میکنم. یکی این که وقتی میگیم موسیقی کلاسیک معمولاً ذهن‌ها سریع میره به سمت موسیقی کلاسیک اروپا، در حالی که اینطوری نیست. ما موسیقی‌های کلاسیک متنوعی داریم که قراره در موردشون صحبت بکنیم. مورد دوم که معمولاً اشتباه گرفته میشه دوره کلاسیک هستش. در تاریخ موسیقی اروپا بین سالهای 1750 تا 1820 یه دوره تاریخی تحت عنوان دوره کلاسیک وجود داره و این دوره بین 2 دوره باروک و رمانتیک قرار گرفته. آثار موسیقایی که در این دوره تولید شدن یه سری ویژگی‌های خاص دارن که حالا بحث اصلی ما نیست و میتونید در موردش تحقیق بکنید و خیلی راحت پیدا بکنید. چیز عجیب غریبی هم نیست. صرفاً به این دوره کلاسیک گفته می‌شده. اگه بخوام دقیق‌تر بگم، دوره کلاسیک از موسیقی کلاسیک اروپاست که بین 2 دوره باروک و رمانتیک از موسیقی کلاسیک اروپا قرار گرفته. پس دوره کلاسیک خودش بخشی از یه پدیده بزرگتر به نام موسیقی کلاسیک اروپاست و صرفاً به این بازه زمانی گفته میشه دوره کلاسیک. یه نکته داخل پرانتز بگم، چنین سوء تفاهمی اخیراً وارد موسیقی کلاسیک ایرانی هم شده. یه جریانی شکل گرفته در موسیقی ایرانی تحت عنوان نئوکلاسیک. در موسیقی اروپا هم نئوکلاسیک وجود داره و حالا ترجمهش میشه نوکلاسیک. این تفکر در واقع ویژگی‌های دوره کلاسیک رو به روز رسانی کرده و به زبان امروزی حالا خیلی ساده بخوام بگم داره بازسازی و اجراش میکنه. در موسیقی ایرانی هم این جریان بخشی از تاریخ موسیقی ایران رو تحت عنوان دوره کلاسیک در نظر گرفته که بیشتر برمیگرده به دوره تیموری و بازسازی آثار اون دوران رو تحت عنوان
نئوکلاسیک ارائه میکنه. خب از اونجایی که در تاریخ موسیقی ما این طبقه بندی که در تاریخ موسیقی اروپا میبینیم به این شکل و با این دقت انجام نگرفته، اینکه حالا یک دوره‌ای رو بخوایم دوره کلاسیک در نظر بگیریم جای بحث و تدقیق بیشتر داره که بازم بحث اصلی ما نیست. فقط خواستم به این نکته اشاره بکنم که چنین تعبیری دقیقاً مثل همون دوره کلاسیک است و نباید با موسیقی کلاسیک به صورت کلی اشتباه گرفته بشه. امر کلاسیک و پدیده‌های کلاسیک در هر زمینه‌ای که باشن 4 تا ویژگی کلی دارن. ویژگی اول دوام تاریخیه. ویژگی دوم اعتبار فرهنگی، مورد سوم مرجعیت و آخری تثبیت در حافظه جمعیه. حالا بریم تک تک این موارد رو یکم باز کنیم و با دقت بیشتری در موردشون صحبت بکنیم. اولین ویژگی که میشه گفت مهمترین ویژگی یک پدیده کلاسیکه، دوام تاریخی، تداوم تاریخی یا تاریخمندیه. اساساً کلاسیک بودن یا کلاسیک شدن با گذشت زمان معنا پیدا میکنه. پدیده‌های مختلفی که بهشون گفته میشه کلاسیک حتما باید یک بازه زمانی از به وجود اومدنشون گذشته باشه، در تاریخ موندگار شده باشن و به نوعی تثبیت شده باشن تا بعد بشه حالا در مورد کلاسیک بودن یا نبودنشون قضاوت کرد و تصمیم گرفت. بنابراین صرفاً گذشت زمان در مورد یک پدیده اون رو کلاسیک نمی‌کنه. میشه گفت شرط لازم هست اما کافی نیست. این ویژگی‌هایی که بهشون اشاره می‌کنم مخصوصاً از مورد دوم به بعد کاملا روی هم تاثیرگذار هستن و به نوعی باعث میشن که مورد دیگر به وجود بیاد. کلاسیک شدن به این معناست که یک اثر یا پدیده باید در نظر افراد یا نهادهای مختلفی دارای اعتبار بشه و این اعتبار بهش بخشیده بشه. حالا این افراد میتونن اساتید مختلف، نهادها و عوامل مختلف سیاسی، اجتماعی و فرهنگی باشن که یه سری قوانین نانوشته رو به وجود میارن که موجب اعتبار بخشیدن به یک اثر میشه و اون اثر رو از سایر آثاری که در اون زمینه وجود داره به نوعی متمایز میکنه و اون رو بولد میکنه. این گروه هایی که در ارتباط با امور کلاسیک ایجاد میشن یک اتوریته جمعی ایجاد میکنن. بعضن در برخی موارد ممکنه فردی هم باشه ولی اون فرد به تنهایی قادر نخواهد بود خیلی اون اثر رو به سمت کلاسیک شدن پیش ببره و معمولا تحت تاثیر اون فرد یک گروهی شکل میگیره که در نهایت اتوریته جمعی که این گروه ایجاد میکنه این اعتبار رو به اون اثر میبخشه تا در نهایت به یک اثر کلاسیک تبدیلش بکنه. حالا وقتی یه پدیده یا یک اثری اعتبار پیدا کرد وقتشه که مرجعیت پیدا بکنه. مورد سوم مرجعیت هستش. دیگه کافی نیستش که یک اثر فقط معتبر باشه بلکه باید قابل اقتدا باشه، یعنی دیگران بهش رجوع بکنن، اگه قابل یادگیریه اون رو یاد بگیرن و به نوعی مرجع مقایسه قرار بگیره. معمولاً این مرجعیت رو میشه در نقل شفاهی، در آموزش رسمی و اجراهای عمومی پیگیری کرد و اونجاها دنبالش گشت و پیداش کرد. یه مثال اگه بخوام در این زمینه بزنم، اگر در تاریخ موسیقی ایران کمی عقب‌تر بریم و به اون سالهای ابتدایی شکل‌گیری ردیف برگردیم، ما افراد مهمی رو داشتیم مثل میرزا عبدالله، آقا حسین قلی و افراد دیگر. یکی از این افراد مهم محمد صادق خان بود که نوازنده سنتور بود و رئیس عملجات طرب دربار بود که لقب سرورالملک و رئیس رو هم بهش داده بودن. محمد صادق خان یک برادر داشت به نام میرزا شفیع. از این میرزا شفیع یه رساله امروز به دست ما رسیده تحت عنوان رساله 7 دستگاه. این رساله رو که بررسی میکنیم خب نشون میده که میرزا شفیع شاید خیلی نوازنده برجسته‌ای نبوده. حالا توی منابع مختلف عکس‌ها و اینها هم میبینیم خیلی صحبت از میرزا شفیع نشده جز یکی دو تا عکس که کنار برادرش و افراد دیگری نشسته و خب یه سازی هم جلوش هست. ولی توضیحاتی که توی این رساله داده با اون جزئیاتی که مطرح کرده نشون میده که حداقل این موسیقی رو میفهمیده، با نشست و برخاستی که با این افراد مهم داشته به درک خوبی از این موسیقی رسیده بوده. اما این جزئیات رو که دقیق‌تر بررسی می‌کنیم با منابع مختلفی که به دستمون رسیده مثل ردیف آقا حسین قلی که با یک واسطه توسط پسرش به دست ما رسیده تفاوت‌های زیادی داره، هرچند کلیتشون به نظر یکسانه اما اون جزئیات نشون میده که در اون زمان
حداقل 2 یا بیشتر تفکرات مختلفی در جریان بوده و تنها شاید یکی از اونها به اون مرجعیت رسیده و اعتبار بیشتری از طریق اون اتوریته جمعی پیدا کرده و امروز به دست ما رسیده. مورد آخر در ادامه 3 مورد قبلی تثبیت در حافظه جمعیه. یه پدیده یا اثر کلاسیک در طی تاریخ وقتی اعتبار پیدا کرد و مرجعیت پیدا کرد باید در حافظه فرهنگی هم ثبت بشه و استفاده شدن از اون، شنیده شدن و دیده شدنش هم از ویژگی‌های مهمیه. یعنی نباید این طور باشه که صرفاً اعتبار و مرجعیت پیدا بکنه ولی وارد زندگی روزمره خیلی نشه. حالا این وارد حافظه فرهنگی شدن در گذشته شاید سخت‌تر بود. یعنی تکنولوژی به حدی پیشرفت نکرده بود که بشه این آثار رو، مخصوصا آثار موسیقایی رو ضبط کرد و به نوعی ثبت کرد و منتقل کرد. اما امروزه خب تکنولوژی در همه زمینه‌ها به ما کمک میکنه که هر اثر با نسخه های زیادی ثبت بشه و نمونه های مختلفی ازش وجود داشته باشه که بشه اونها رو دید. ولی معمولا این تثبیت در حافظه جمعی و فرهنگی از طریق باز تولید اون اثر یا پدیده رخ میده و این کار معمولا در نهادهای مختلف مثل دانشگاه‌ها یا از طریق تدوین کتب مختلف و چیزهای از این دست که به اون اثر یا پدیده میپردازن اتفاق میفته. باز اگه بخوایم یه مثال مربوط به موسیقی کلاسیک ایرانی بزنیم، در تاریخ موسیقی ما یه 50-60 سال که عقب‌تر میریم به دوره‌ای برمیخوریم که هر یک از اساتید که به یک سطح ممتازی از نوازندگی میرسیدن و یه نوع مرجعیتی پیدا میکردن، روایت شخصی خودشون از ردیف رو ارائه میکردن که حالا این موضوع تحت عوامل مختلفی که خودشون میتونن یکی از موضوعات برنامه‌های آینده ما باشن از یه جایی به بعد متوقف میشه و دیگه شاهد چنین کاری نیستیم. حالا اخیراً باز یک اتفاقاتی داره میفته، هرچند شاید بعضی از اونها به برجستگی قبل نباشه اما خیلی مویرگی اتفاقاتی از اون دست داره تکرار میشه. این نوعی بازتولید و تثبیت در حافظه فرهنگی یک اثر کلاسیک هستش که حالا در این مورد میشه موسیقی کلاسیک ایرانی. ما در هر پدیده کلاسیک به عنوان حالا مفاهیم کلی‌تر میتونیم کلاسیک های جزئی تری هم داشته باشیم. مثلا مثال بزنم باز در مورد موسیقی کلاسیک ایرانی. ما میگیم موسیقی کلاسیک ایرانی، خب تکلیفمون مشخصه، یعنی یک رپرتواری وجود داریم در مورد ردیف و ویژگی هایی که برامون ارائه میکنه صحبت میکنیم، ولی ذیل همین مفهوم ما ستارنوازی کلاسیک رو هم میتونیم داشته باشیم. در دل ستارنوازی کلاسیک میتونیم قطعات کلاسیک مربوط به ستار رو داشته باشیم و همه اینها اون ویژگی ها رو در دل خودش داره. مثلا یه سری تکنیک ها وجود داره که توسط اون اتوریته جمعی مرجعیت بیشتری داره و یا اون قطعاتی که میگیم کلاسیک یه سری ویژگی ها داره که نزدیکتر به اون مرجعی هست که در نظر گرفته شده. یه نکته دیگری که در مورد مرجعیت وجود داره اینه که نوعی از اصالتگرایی رو ممکنه به وجود بیاره و اون مرجعیت تبدیل بشه به یک مرجع اصالت، یعنی یک رفتاری و یک اثری حالا در هر زمینه‌ای باشه اصل در نظر گرفته میشه و هر نوع بازگشتی به اون و هر نوع رجعتی به اون اصیل تلقی میشه و در کل این نوع نگاه میشه زیر مجموعه همون مرجعیت قرار بگیره. این چند مورد رو اگر بخوایم خلاصه بکنیم و در یک خط توضیح بدیم، امر کلاسیک در واقع چیزیه که در طی تاریخ ماندگار شده، از نظر فرهنگی و اعتبار فرهنگی تایید شده و در نهایت به یک معیار و الگو تبدیل شده. این نکته رو باید بگم که پدیده‌های مختلف اساساً کلاسیک به وجود نمیان و کلاسیک بودن یک امر ذاتی نیست. در واقع ما کلاسیک شدن داریم و کلاسیک سازی داریم و این 4 ویژگی که گفتم در گذر همون زمانی که ازش صحبت کردیم باعث میشه یک پدیده کلاسیک بشه و میشه گفت یک ویژگی ساختاری و تاریخیه. یا اگه بخوام یکم دقیق تر بگم، اساساً کلاسیک شدن یا کلاسیک ساختن یک چیز یک امر مصنوعه که توسط من و شما اتفاق میفته و این الزاماً بار منفی نداره و مصنوع بودن به معنای جعلی بودن نیستش،
صرفا یعنی ما به وجودش آوردیم و بهش پرداختیم و حالا در طی تاریخ ادامه دادیم و همینطور بسط و گسترشش دادیم. دقیقا مثل یه بازی میمونه، انگار من و شما یک بازی طراحی کردیم، قواعدش رو چیدیم و حالا اگر اون بازی میخواد انجام بشه با همون قواعد باید انجام بشه، حالا در هر زمانی توسط هر فردی باشه. اگر اون بازی صرفا میخواد اجرا بشه باید با همون قواعد اجرا بشه. این بحثی که در مورد مصنوع بودن امر کلاسیک داشتم خودش میتونه یه مقدمه‌ای بشه برای بحث بعدیمون. لابلای حرفام به وجود اومدن امر کلاسیک توسط من و شما اشاره کردم. یه سوالی که ایجاد میشه اینجا اینه که منشأ امر کلاسیک چیه و امر کلاسیک از کجا به وجود میاد؟ در خیلی از موارد ریشه و منشأ امر کلاسیک امر فولک. حالا ما داشتیم امر کلاسیک رو توضیح میدادیم، وسطش یه امر دیگه آوریم، امر فولک. امر فولک چیه؟ امر فولک در واقع همون پدیده هاییه که به صورت روزمره بین مردم عادی در جریانه و معمولا سینه به سینه منتقل میشه و همین کارهای روزمره‌ای که ما در زندگی عادیمون داریم می‌بینیم و چیزایی که دیگه اون قضیه معیار و الگو شدن و اون 4 ویژگی که در موردش صحبت کردیم در موردشون صادق نیست و اساساً چنین اتفاقی براشون نمیفته. ما الان حالا نمیدونم ماهی یه بار 2 بار ممکنه قرمه سبزی بخوریم، یا خودمون درست میکنیم یا مادرمون درست میکنه برامون یا همسرمون، هرچی. معمولا در طی عمرمون این قرمه سبزی های مختلفی که میخوریم ممکنه مزه هاشون فرق بکنه، هر دفعه یه چیزیش کم و زیاد باشه، یه چیزیش به هر حال فرق میکنه. حالا بعضی موقع هم مامانا دیدین از این کارا میکنن، یه حرکت جدیدی میزنن اولش چیزی نمیگن، بعد میپرسن که مثلا این دفعه قرمه سبزی فرق نداشت، بعد حالا شما یا میگین آره یا میگین نه، بعد میگه فلان کارو کردم و از اینجور چیزا. معمولا چنین اتفاقاتی در این فرایند میفته. ولی وقتی مهمون داریم دیگه در مورد اون قرمه سبزی این اتفاقات نمیفته. یه استانداردی از قرمه سبزی داریم که حالا تا حدود خیلی زیادی ممکنه بین خانواده‌های مختلف مشترک باشه و اون رو آماده میکنیم برای مهمون. جدا از این نحوه پذیرایی و سرو کردنمون هم فرق میکنه. مثلا اون برنجی که برای خودمون دم میکنیم فرق میکنه با اون برنجی که میذاریم جلوی مهمون. بشقاب و چنگال و سایر وسایلی که استفاده میکنیم همه اینا فرق میکنه و اساسا کل این مجموعه داره در قالبی اتفاق میفته که با اون حالت عادی خودمون در روزمره فرق میکنه. امر کلاسیک هم شبیه به اینه. باز حالا اگه در تاریخ بخوایم عقب تر بریم، این مثال رو بخوایم ببریم به همون زمانی که ردیف شکل گرفته. این قرمه سبزی بین مردم رواج داشته و حالا نه فقط هم در شهرهای بزرگ، در شهرهای کوچک هم بوده. حتی ممکنه به لحاظ ساختاری هم فرق بکنه. حالا مثلا حسن بعضی شهرها تو قرمه سبزیشون رب هم میریزن، ولی شاید ما به صورت کلاسیک اون چیزی که از قرمه سبزی میشناسیم این شکلی نباشه. اون موقع هم بین مردم وجود داشته میخوردن، ولی اون قرمه سبزی که توی دربار میخواسته باهاش از شاه پذیرایی بشه یا از مهمونای دربار پذیرایی بشه خیلی چیزاش فرق میکرده. از اون ظرفش بگیریم تا اون روغن و میزان گوشتی که توش مصرف شده و اینها، همه اینها تحت تاثیر قرار میگرفته و به چیزی تبدیل میشده که خودش رو از اون طبقه مردم عادی جدا بکنه. اگه بخوایم اشاره بکنیم به اون اصطلاح کلاسیک و کلاسیس و اینها، این قرمه سبزی که جلوی شاه میذاشتن و توی دربار بود فرق میکرده با اون قرمه سبزی که بین مردم عادی رایج بوده. باز در مورد بقیه امرهای کلاسیک و پدیده‌های کلاسیک چنین چیزی صادقه. همین رو میشه برد توی موسیقی. یه کاری که من معمولا برای خودم انجام میدم، حالا در کارهای مختلفی که حالا چه مربوط به موسیقی باشه چه نباشه، اون فکرایی که دارم انجام میدم، معمولا خودمو در تاریخ میبرم عقب و جای افراد مختلف قرار میدم و ببینم که حالا من مثلا اگه اون موقع بودم چه کار میکردم. حالا در این مورد هم بیایم این کار رو انجام بدیم و در تاریخ کمی بریم عقب‌تر. من به عنوان نوازنده تار مثلا باشم. خب من این تار رو بالاخره از یه سری از افراد یاد گرفتم، یه سری ملودی ها یاد گرفتم که شاید خیلی به اصطلاح داخل گیوم جدی هم نباشه، خیلی شوخ و شنگ هم باشه، به هر حال اینا رو بلدم و اجرا میکنم.
حالا به دلایل مختلف که میتونه یکیش تکنیک بالای من باشه یا میتونه روابطی باشه که با افراد بالا دارم باشه یا یه عاملی باشه که منو به طریقی به دربار برسونه. یکی بیاد دنبال من بگه که ما میخوایم توی دربار مثلا یک گروه موسیقی تشکیل بدیم و موسیقی رو به صورت نهادی و در دربار پایه‌گذاری بکنیم. خب من وقتی وارد دربار میشم یه چیزایی بلدم، مثل همون قرمه سبزیه که همه میخورن، ولی وقتی وارد اون موقعیت و محیط شدم اون چیزی که قراره اجرا بکنم باید فرق بکنه با اون چیزی که در دل مردم اجرا میکردم. اساسا ساختار داره این رو به من نشون میده. بنابراین باید اون چیزایی که بلدم رو یکم آرایش بکنم، پالایش بکنم، به اصطلاح خودمون بزکش بکنم که خیلی شست و رفته و ترتمیز بشه و متفاوت بشه، و یا حتی یه سری چیزا بهش اضافه بکنم که اونجا نبوده و اونها رو بسازم. و اون اصطلاح برساخت که حالا ممکنه جاهای مختلف ببینید یه همچین چیزی، و اون رو ایجاد بکنم که به اصطلاح در خور اون دربار بشه و اون دربار هم متوجه بشه که خب این فرق میکنه و یه چیزی در خور اونه و این روند از اینجا به بعد ادامه پیدا بکنه، یک اتوریته جمعی شکل بگیره و به این قضیه دامن زده بشه که در نهایت بشه به این ردیفی که الان به دست ما رسید. یه سوال دیگه ای که میشه پرسید اینه که فرق سنت با امر کلاسیک چیه؟ من با این جمله شروع میکنم: سنت ها الزاماً کلاسیک نیستند، ولی پدیده های کلاسیک معمولاً از دل سنت ها بیرون میاد. سنت چیه؟ سنت همون میراث فرهنگیه که بین افراد مختلف وجود داره و معمولاً سینه به سینه نقل میشه و همینطور ادامه پیدا میکنه. فرقش با امر کلاسیک اینه که معیار و الگو نشده در یک مقیاس بزرگتر. شاید الان این موضوع تو ذهنتون شکل گرفته باشه، احتمالاً شنیدین که میگن نگیم موسیقی سنتی ایرانی و یکی از دلایلش میتونه همین باشه. چرا؟ چون ما توی این چارچوبی که بهش میگیم ایران سنت‌های مختلفی داریم که الزاماً معیار نشدن و به اون امر کلاسیک تبدیل نشدن. بنابراین فرق سنت و امر کلاسیک در اینه که امر کلاسیک اون 4 ویژگی که در موردش گفتیم اتفاق افتاده و به معیار و الگو تبدیل شده. همونطور که گفتم خیلی از پدیده‌های کلاسیک از دل همین سنت‌هایی به وجود اومدن که در دل یک فرهنگ وجود داشته. همون مثالی هم که در مورد موسیقی کلاسیک ایرانی و دربار و اینها زدم دقیقاً همینه. من به عنوان نوازنده در دل این فرهنگ وجود داشتم و اون سنت تارنوازی به صورت سینه به سینه وجود داشت، اما یک اتفاقی من رو از اون فرایند جدا کرد و اون 4 ویژگی که در موردش صحبت کردم اعمال شد و این موسیقی تبدیل شد به یک موسیقی کلاسیک. حالا پیرو این صحبت هام میخوام یه مقدار این بحث موسیقی کلاسیک رو باز بکنم. ما این 4 ویژگی که در موردش صحبت کردیم در مورد هر پدیده کلاسیکی هست که موسیقی هم یکی از اونهاست. موسیقی کلاسیک در واقع موسیقیه که در طی تاریخ یک پیوستگی رو حفظ کرده. حالا این پیوستگی ممکنه حداقلی باشه، اما هرچه در تاریخ عقب بریم ردی از اون میبینیم. پس اون ویژگی تاریخمندی که گفتیم مهمترین ویژگی میتونه باشه در مورد صادق. یه ویژگی دیگه وجود داره که اون 3 موردی که بعد از تاریخمندی گفتیم رو در دل خودش میگنجونه، مخصوصا در مورد موسیقی. ببینید موسیقی هایی که به صورت مدون در موردش صحبت شده باشه که در قالب رسالات و لوح‌های مختلف و چون داریم خیلی تاریخ نگاه میکنیم موقع تکنولوژی وجود نداشته، مثال های این چنین داریم. به هر حال مباحث نظری به صورت مدون در موردش وجود داشته باشه و پیرو اون یک کارگان یا رپرتواری از قطعات مختلف که در واقع اون مباحث نظری رو حالا هر چقدر کم یا زیاد به سطحی از تعین و اجرا رسونده باشه وجود داشته باشه. هر موسیقی که این ویژگی ها رو داشته باشه موسیقی کلاسیک خواهد بود. حالا میتونه موسیقی کلاسیک اروپا باشه،
موسیقی کلاسیک ایران باشه، موسیقی کلاسیک هند باشه که معمولا مربوط به یه سری فرهنگ‌های مشخصه که چارچوب فرهنگی مشخصه و به لحاظ جغرافیایی هم قابل پیگیری هستش. از تاریخ‌مندی سنت‌های کلاسیک صحبت کردیم، از اعتبار فرهنگیشون صحبت کردیم، اما این اعتبار فرهنگی در طی تاریخ ممکنه تغییر بکنه و اساساً یک سنت کلاسیک ممکنه در طی تاریخ تغییر بکنه، حتی از بین بره و این میتونه تحت تاثیر عوامل مختلف باشه. مثلا یکی از عواملش میتونه عوامل سیاسی، فرهنگی، اجتماعی باشه، یعنی از بالا دست یک جامعه درست یا غلط یک سری اتفاقاتی بیفته کاملا دستوری موجب از بین رفتن یک فرهنگ بشه. حالا باز تکنولوژی و یه سری موضوعات دیگه اینجا میتونه جلوی این کار رو به صورت کامل بگیره، ولی شاید حالا مثلا در گذشته راحت تر چنین اتفاقی میفته. یه عامل دیگه میتونه عامل طبیعی مرگ باشه، یعنی یه سری از اون افرادی که در اون گروهی که داره اتوریته هست حضور دارن دیگه عمرشون به سر برسه و از دنیا برن و افراد دیگری جایگزین بشن، مخصوصا وقتی این کار در دل اعتبار فرهنگی نهادینه سازی شده باشه. افراد جایگزینی که وارد اون نهاد میشن و حالا دارای اون اتوریته هستن باز به مرور زمان بتونن یک تغییراتی رو به وجود بیارن و این به وجود اومدن تغییر باز الزاماً چیز بدی نیست. تغییر میتونه در جهت منفی و نابودی و تقلیل باشه یا اینکه نه در جهت توسعه و پیشرفت یک سنت کلاسیک باشه. حالا این سوالا رو یکم ساده تر میکنم. آیا سنت رو میشه تغییر داد؟ بله. کی میتونه سنت رو تغییر بده؟ همونطور که گفتم من و شما میتونیم تغییرش بدیم، ولی آیا به همین راحتیه؟ نه، اینقدر راحت نیست و یه موضوعی رو باید توضیح بدم. میرم سراغ یه مثالی. نمیدونم یه زمانی حالا اینستاگرام و اینا رو که باز میکردیم یه دونه از این ویدیوها میدیدیم که مثلا یه استخریه، یه مایعی توش هست، یه سری افراد وقتی میدونن از روش رد میشن خیلی راحت عبور میکنن، یه حالت راه رفتن روی آب، ولی وقتی پاشونو همینجوری آروم میذارن توی آب پاشون فرو میره و نمیتونن روی اون مایع بمونن. توی فیزیک به چنین مایع یا سیالی میگن سیال غیر نیوتنی که در برابر حالا اعمال تغییرات ناگهانی یا کلا اعمال تغییرات رفتارهای مختلفی از خودش نشون میده. مثلا وقتی بهش مشت میزنین مثل یک جامد عمل میکنیم، ولی وقتی دستمون آروم میبریم توش خیلی نرم مثل آب این اتفاق میفته. سنت هم همچین رفتاری از خودش نشون میده. احتمالاً در این سالهای اخیر مخصوصا در اینستاگرام دیدین که افراد مختلف و جایگاه‌های مختلف میان یه سری حالا نمیشه گفت نقد، یه سری ایرادهایی رو به اساتید مختلف میگیرن، مخصوصا اساتیدی که نگاه سنتی دارن، سنت باز داخل گیومه، میگن که خیلی افراطی و اصلا سنت به این شکل نیست، میشه فلان کارو کرد، میشه بیسار کارو کرد، اما یه چیزی رو متوجه نشدن، همین رفتار غیر نیوتنی رو درک نکردن، شاید چون خودشون هم خیلی این سنت رو به خوبی نمیشناسن. ببینید برای ایجاد تغییر در یک سنت، مخصوصا حالا سنت موسیقایی و اصلا همین موسیقی کلاسیک خودمون رو مثال بزنیم، برای اینکه بخوایم درش تغییر به وجود بیاریم و این تغییر مثبت باشه، مثلا اینطور به قضیه نگاه بکنیم، منی که میخوام این تغییر رو به وجود بیارم اولا باید اون سنت رو به خوبی بشناسم و همه نکاتی که درش وجود داره رو به خوبی بشناسم. حتی ممکنه یه سری جنبه‌های فراموسیقایی در مورد یک سنت موسیقایی وجود داشته باشه، باید اونها رو هم بشناسم. وقتی که شناختم، خودم رو به یک جایگاهی برسونم که این جایگاه میتونه باز به طرق مختلف باشه، یعنی دانش بالا باشه، تکنیک بالا باشه یا هر چیزی، به نوعی خودم رو وارد اون اتوریته جمعی بکنم که حالا دانشگاه و موضوعات این چنینی این کار رو یه مقدار برای ما راحت تر کرده. وقتی من وارد این فضا شدم باید یک مرجعیتی رو برای خودم به وجود بیارم و همه اینها اگر در یک شرایط سالم اتفاق بیفته و اون مرجعیتی که من به دست آوردم مرجعیت سالمی باشه، کم کم من به جایگاهی میرسم که میتونم با استفاده از اون قواعدی که از خود اون سنت یاد گرفتم دست به باز تولیدش بزنم و
آثار و حالا پدیده هایی رو درش به وجود بیارم که تکراری نیست، یعنی هیچ وقت تجربه نکرده ولی نقضش هم نمیکنه، یعنی کاملا از دل خودش به وجود اومده و در ادامه خودش قرار گرفته. در این وضعیت اون اتوریته جمعی خیلی راحت‌تر قانع میشه و این پیشرفت رو به جلو برای اون سنت اتفاق میفته. حالا در آخر بحثمون میخوام به این موضوع فکر بکنید که آیا شرایط دنیای امروز طوری هست که یک امر کلاسیک بتونه به وجود بیاد؟ همونطور که صحبت کردیم یک تاریخمندی و گذر زمان رو باید تجربه بکنه و الان نمیتونیم بفهمیم. برای آینده در نظرش بگیرید، مثلا ما الان یک تلاشی بکنیم، یک اقدامی بکنیم برای آغاز فرایند کلاسیک شدن یک پدیده‌ای و تا حدود خیلی زیادی مطمئن باشیم که مثلا چه میدونم 100 سال دیگه این پدیده به یک پدیده کلاسیک تبدیل شده. آیا جهان رو به این شکل میبینید که اصلا به این سمت بخواد بره با توجه به چیزهایی که داریم از نسل جدید میبینیم و اینها؟ اصلا شرایط به وجود اومدن امر کلاسیک هست؟ در انتها باز امیدوارم که مطالب این برنامه هم براتون مفید بوده باشه و اگر دوست داشتید و پسندیدید ازتون میخوام که لایک بکنید، من رو سابسکرایب بکنید و اگر فکر میکنید از دوستانتون کسی از دیدن این ویدیو خوشش میاد و مطالب براش مفیده، ازتون میخوام که براش ارسال بکنید. همچنان که در ابتدای راه هستیم، توی بخش کامنت ها باز اون موضوعاتی که فکر میکنید بهش بپردازیم خوبه و براتون سواله که در برنامه های بعدی عنوانی رو بهش اختصاص بدیم، حتما برام مطرح کنید تا در نظر بگیرمشون. تا برنامه شماره 2، خداحافظ.